Wysokstwa było. شعرهای نرم رمد برادرها یک تو هفته می نویسه خوشمندا افیده نو سر دادگه برادرها جان 300 روبل نرخی رقم پریز بگیری 6800 مثل سلام علیکم و علیکم سلام علیکم اکیم مسی لیو شعرهای نرم رمد برادرها جان حرکت میکنه می نویسه دوشنبه سیتی رو که واتساپ دا نویسه که مثل لیو شعرهای نرم رمد برادرها جان حرکت میکنه می نویسه خوشمندای حرکت برادرها مرمد 300 روبل نرخی رقم پریز بگیری 6800
چرای نر یه حرکت برادرای جون مرمان افیر نو سر دادگیم 300 روبل نرخی رقم پریز بگیریش 1800. چرای نر مرمد یک تو هفته من ایسه رقم رو میگی خوش من باشه حرکت کنیم بنویسین شرای نر رقم را بگیرین یک تو هفته خلیه. خوشمند و یه حرکت چرای نر خوشمند باشه مرمت کنه شرای نر 300 روبل نرخی رقم پریز بگیریش 1800. میلیون نرخ میلیون چند میلیون اکه میلیون 300 روبل نرخی رقم پریز بگیریش 1800. خوش ما باشه اکه جان مرمت که بنویس جاتا بگی مرمت شیرای نر 10 نفره مرکت بکنه می نویسین خوشمندا 300 روبل نرخی رقم پریز بگیریش 1800. یه حرکت برادرها جان خوشمندا یه حرکت برادرها حرکت میکنه می نویسین رقم را میگیریم یک تا هفته خوده شد بچه ها 300 روبل نرخی رقم پریز بگیریش 1800. شعرهای نر یه حرکت خوشمند باشه بنویسه شعر بچه ها یک تا هفته خوله 300 روبل نرخی رقم پریز بگیریش 1800 روبله مرمت شعرهای نر یه حرکت چه مرمت شعرهای نر خوشمندا یه حرکت میکنه برادرها جان می نویسین رقم را میگیریم
برادرای جان یه حرکت چرای نر. خواهش ما باشه شعر بچه ها مرمت کنن نفیرانه ها سر داده منویسیم. منویسین رقم برو میگیریم بچه چه 300 روبل نرخی رقم پریز بگیری 6800. یه حرکت برادرای جان. شعرهای نر یه حرکت برادرها یک تا هفته منویسیم. برادرای جان یه حرکت چرای نر مرمن 10 نفر خوشمندا افیرانه ها سر داده مرمن. شعرهای نر یه حرکت میکنه منویسین رقم را میگیریم. شعرهای نر یه حرکت چه برادرها همه کسی خوش اومده لایک را پاورت میزنه رقم را میگیریم 300 روبل نرخی رقم پریز 1800. خواهش من باشه مرمت کنه شعر بچه ها یک تا هفته خالیه. شعرهای نر یه حرکت برادرای جان. خواهشمندای ترینکای تاجیکی 7 نفره مرمد 7 نفرم شعرهای نر. نگذار یه حرکت شعرهای نر. سلام علیکم قبل نیست اکر بوس و علیکم سلام علیکم سر شورخته اکم مرمت میکنم اکم منوچه جان خوش آمده نکم بازی چند روبلی 300 روبلی اکم منوچه جان
1 2 5 6 7 خالیه من آمد 1 2 5 6 7 خوشمند باشه حرکت کنی شعرهای نه او شعری نه رکه من آمد 2 5 7 که کجا خوش آمده رقم 1 6 اکی من 5 بگه که من جون 1 6 مونده اگر خالی ژیلنش کدام ده یکم شعرهای نه پلو را میپرتیم با رقم 6 اکی منو 40 بدهی یا رقم 1 مرمه یا رقم 1 10 نفریم شعرهای نر مرمه 300 روبل نرخی یا رقم پریز 1800 یا حرکت شعرهای نر یا رقم 1 شعرهای نر 6 نفریم یا رقم 1 یا رقم 1 مرمه خوشمندو 1600 اومده که مرکب راکت شده که رقم 1 مرمه اکه من چنجون اومدگه که یا رقم 1 مرمه برادرای فیر نو سردادگی مرکب میکنیم یا رقم 1 یا رقم 1 مرمه خوشمندو یا رقم دیگه موندگه شیر بچه ها حرکت میکنه 300 روبل نرخی یا رقم پریز 1800 خوشمند باشه شیر بچه ها بنویسه جاتون ها بگیره رقم 1 هم بنویسن شیرهای نر یا رقم 1 شهر بچه ها یه رقم 1 موندگه حرکت میکنیم یکم دست یکم کنه برادر دلچی سوابود نمیگذره یه رقم 1 اکا جونو مرمت کنی 1600
حرکت کنه شعرهای نریه رقم 11 منویسیم. برادرای جان حرکت کنه خوشمندا. یه رقم یک سینا ناصر. اکه سینا ناصر خوش آمده اکم. 300 روبل پرداخت کرد. که سینا جان پولتون اپارتین دستش میره کرده را میکشه. شعرهای نرکه سینا پول شپرده کرده را میکشه. ها. چانس اکه مایکل 300 روبل اکه مایکل جان 300 روبل نرخی رقم پریز بگیریش 1800. اکه سینا جان پول شامل پرته شعرهای نر دلچه میره. یا لایک ها را پبرست که میزنه شعرهای نه. لایک ها را پبرست که میزنه دلچه بازی را دامتیم. که سینا جان کم تشخص بگه کم. سه ساعت که سینا جان از بیا که سینا جان دلچش تو غریه کم. والا آمده کم. آمده که 3 ساعت.
اینا کارتای ایتون هم میگه دتا پرمیه همین اکه اکمال رقم 257 700 داریم اکه منوچر 600 داریم اکه سینو یک نولیم اکه با 3 و 4 نولیم قدم بزنم شوا یک 20 ده 21 3 20 4 10 5 11 6 11 7 27 که رقم یک اکه اکمال باشد شوا 1800 چوان هفته رو رقم اکه چنده سینو که باز کوی خاطر رقم 2570 اکه 6 اکه منوچر رقم 1 3 4 3 و 4 خالی هست 10 نفر مرمت 300 روبل نرخی رقم پریز بگیریش 1800 اکه سینو پافتوری اکه و علیکم سلام سلام علیکم اکه عبدالله برادرها جان مرمت بکنیم رقم 1 3 4 300 روبل نرخی رقم پریز 1800 300 دیگه پرتفک هستیم رقمش چند بود یک بود 3 و 4 خالی 3 و 4 مرمت چند سمه برا 300 روبل نرخی رقم پریز بگیریش 1800 روبل سه و 4 اکه عبدالله اکه عبدالله جان پول تونه پرته جواب نیسته اکه سینو یک پاس یک پسته اکه رقم یک هم می نویسیم میشه باید بگید یا رقم یک مرمه پافتوری خودیم پفتو آتاقا اکه عبدالله پول تپرت اکه اکه عبدالله پول تپرت تاقا ششصد پرتو اکه ایکی دمجایی اکه عبدالله
آمدگی یکم. اکه اکمال رقم 257 1600 اکه منوچهر 6 نولم اکه سینو یک نولم اکه عبدالله 34 نول نولم کدام میزانه آشنا یک 20 2 11 3 20 4 12 5 20 6 21 7 10 رقم 6 رقم 6 اکه منوچهر چه 1800 اکه منوچهر شد. اکه سینو اکه عبدالله پفتور پونت که سینو اکه عبدالله پفتور نکه 3 و 4 1 رقم 1 اکه عبدالله پول پارتو یه رقم 1 شعرهای نرم آمد اکه سینو پفتور باشه بنویسه که وقتی رقم فروخته وقتی با نگویی که چی دا فروخته رقم شعرهای نرم آمد یه رقم 1 600 پرتو یه رقم یک مرمه آمده که آمدگی یکم یه لایکو را پا برد که میزنه شعرهای نه رقم یک هم مرمه شیر اینا یه رقم 1 خوشمندو مرمت بکنم یه رقم 1 دا می نویسه رقم یک دو مرمه شیر اینا سلام علیکم گریه کنم دو تاچ پامر خوش اومده یکم و علیکم سلام علیکم اکای سوروب شو خوش اومده یکم اکای سوروب شو پول تونامه پرتوین که کترم بکشه چند سومه 300 روبل نرخی رقم پریز 1800 خوشمند باشین مرمت کنین اکو اکای سوروب شو پول تونامه پرتوین که کترم میکشیدم
که سوراخ چه اومد نالش کن بذارانده اومده اگه که سوراخ چه کم اکه اکمال رقمی 257 700 داریم اکه منوچهر 6 1500 اکه عبدالله 3 و 4 نولیم اکه تامیر 1 نولیم سادگی و شما رقمی 7 10 1 10 2 22 3 11 4 22 5 10 6 21 برادرها جان رقم 2 4 900 روبلی برم آرامد 900 برای 5400 بگیریش خوش من باشه حرکت کنه سپس گب نسکه عبدالله 900 برای شروع نرم آرامد نه سالی مرا خوشمنده و برا یک پس گب نسکه اکه منوچر برم ادروی اکه اکمال نگون رقم کن برا متروه هر دو موکش که اکه عبدالله امینود بسیم خلا رقمی 1 3 5 6 7 شروع نرم آرامد 1 3 5 6 7 کش که من چرا خوشمن هستی اکم خوشمن نباشی بکشمش یکی اومدن کو 6 ورکه ارتور و علیکم سلام سلام علیکم اکه ارمت مرمت ورکه ارمت 95400 بگیریش 1 3 5 7 خولیه خوشمن باشه حرکت کنه شیروی نه برادرها 1 3 5 7 اکه ارتور پول تون اپرتون نه سالی مرا چرا اینا شیروی نه سادی برای حرکت لایکو را پاورت که میزنم شیروی نه نه سالی خوشمنده مرا
رقم 1357 سوارکی برات گاونه سکای تجه سورو پامیر 900 پارت اکای 157 مرمه 7 نفر شروع نره 157 نه سادی وارم من رمز میکنم خوشمندو یارکچه 157 شروع نر مرمه نه سادی ورکه ارتور پول تا پرتا که سورا پول تا پرتا شروع نر 10 نفر امی 157 نسه ورم نه سادی ورشتگه مرمه پرت افتان از کومه بیا کم که جای باشه نباشه ببینم که اکمل جون یه مینوت دیگه که جون صبر میکنیم پولاشون بیایه میکشیم کارتره اکای ارتور پول تو نپارت نکن کمی تایی بکنم برای برسی ببینم پنجاه فکر سینو پنجاه فکر سینو بگویم اکای سینو از 800 پارت تانه صدوم اکای پامیله اکای پامیله همین پیش اکای ارتور میکنم پارت اکه ارتور اکه سورا بومده اکای سینو پارت نکن پاپالام چی؟ اکای سینو از 800 پارت نکن 1800 روبل کم یه رقم یک ده خوشمن باشه مرمت کنه 5400 ویگریش Nasıl? آخر بیمانشه اکای کی سینو شری نره که جام 1800 پرتو نکم کارتا را بکشه نه وای نامده سرگه هنگی 200 دلار بیا کن خواه نامده سر نمیدونم خیلی خشمگه 5000 پرتافتون روی نامده سر پولش در آمده سر سینو 1800 پرتافت نامش کن توست به نداره چکاشون هم بیا اومده اکای کسی میکن تاکه کامنتر هنگی بکنه شوره که من اینجا میدونم چیشه ویتامینش کشته کی؟ آنم نگیرم مردارت کدوم خط کدوم میروان نوستان گیرین اکه اکمال کتی اکه سوراب یکنی مزارو میره اکم که سوراب جیلانی رفتن داشتم مقصد
رقم ده برکه بوده. دو چهار برای دو سه تا برادر جان یکی نمازور رفت. اگر رقم ده کارتم کشیم یک پوشیدگی. اکه اکمال دو تون برای درآمد 700 دارین. اکه 350 هفته گرفتی نولیم. اکه عبدالله 4 تون برای درآمد نولیم. اکه پامیر 3 را گرفتی نولیم. اکه ارتور 6 را گرفتی نولیم. کدام میزنم 4 نیم تا 6 شود. رقم ده 12 3 20 4 21 5 21 6 10 7 21 10300 ورم رقم 457 457 10300 ورم. برادرای جان 10300 ورم خوشمند هسته. شروع نر بنویسین. خوشمانده اومد 2300. اکه اکمل 10300 ورم ادروین برادرای جان کدام ادروین مرمد 1 2 3 6 مرمد 1 2 3 6 ایده برای چی کنم اکتیوش نهاده واتساپ یوزای کن انا وکم تر قوت دیل شد هیچ 2300 خوشمانده اومد. یا رکن میکنن 10300 قنبر همه برداریم. شروع نر 1 2 3 6 10300 ورم. خوشمندا یا حرکت بچه چه حرکت کنه 2300 ازنه نو رقم 1 2 3 6 2300 مرمد. اکه ارتور اکه پامیر اکه یکی ارتور رقم چند بود؟ اکه ارتور 6 500 میشه. سه رقم دا ضرب زنه شتابی مالی یک نیم هزاری بیو مرمت که 1 2 3 6 جلندش ما خیلی باشه مرمت. سه رقم دا تقسیم میکنیم همون پولی 4 نیم هزاره. یک نیم هزاری باشه 1 2 3 6 دا مرمت که خوشمند باشی مرمت 40 قنبر بگی بر یک نیم هزاری مرمد 6 برکه 1 نیم هزار پرتا کرد 700 درم. آخه یک منجا میشه وکم ایو پاپ گرفتم نه پراویل آخه یت 600 میپرته یت 700 میپرته تمام 1 نیم هزار میشه. اکه سوراب جان چند بگیرم اکم دگیر ما و اکمل ده دگیر ما و اکمل ده گرفتم اکه اکمل 700 دوره. اکه سوراب جان اگر جلند باشه 800 پرتا اگر بکنه و هم خواه پرتا مرم هم خواه پرتا 700 اکه سه و یک ده مرمت چروی نر 1 نیم هزاره. اکه ارتور مرمت که پول تا پرتا رقم 3 و 1 مرمت چرای نر یه حرکت برادرها جان 3 و 1 1 نیم هزاره و رقم 1 نیم هزار پرتا رقم 6 که بود
رقم 3 و 1 مرمد یک نیمزوری وره رفت az yakacağım gücü boşa mı bile ne oluşka 800 پرت که اکمالم نوکه رقم 3 و 1 مرمد رقم 4 کرد تکشه یک نیمزاری مرمت 3 و 1 خولیه 3 و 1 مرمد چرای نه نه رنگ یکه سورو با که اکمال بتونه پب بگیره چی؟ دوباره این اوجه را بطانه چی نه اوجه که رقمی 3 و 1 خولیه میکنم 3 و 1 مرمت یک نیمزاری شاده کش کش قبل نیست یکه قبل من نیست یکم سویانی نیستم سلام علیکم برادران و علیکم سلام علیکم اکه شرفم ای اکه شرف اکه شرف جان خوش آمدی اکه اکه شرف جان مقصد ورده چه خیلی اکه یک نیمزوری 3 و 1 خولیه اکه ورای او ورای اکه شرف جان مقصد 3 و 1 خولیه یک نیمزوری ورای اگر بگوی میدونم مرمت که 3 و 1 خولیه یک نیمزاری مرمت 3 وره نه 3 شرکه شرف جان گرفت یا رقم 1 میمونه از پلش پرت ید رقم 1 در خواهشمند است مرمت یک نیمزاری یا رقم 1 خوش من باشم مرمت کنم پلش پرت ید با خدا بسنه یا رقم 1 نیست خواهشمند یک نیمزاری مرمت یا رقم رقم 4 مالا کسی میلون یکی تا پرت رقم 4 کارتم کشم کم اکی اکمال زیر خطی اکی پامیر پاپ گرفتیم 0 اکی سینو 57 تنوار دادرومد 0 اکی ابلو 4 تنوار دادرومد 0 اکی ارتور 6 گرفتی 0 اکی شریف جون 3 گرفتیم 0 کدام میزنه آشما رقم 4 20 رقم 5 21
رقم 6 10 7 21 رقم 10 22 رقم 3 20 درا پاپالان گرفته بودم رقم ریزا ها اکای اکمال اکای پامیر باش شاواتون اکای جمعه چند رقم درآمد؟ سه رقم 3 رقم درآمد 3 رقم ورشتگی 8 آشتان شوه رقم 2 پا بوده چهار تایی او 4 ازوری 4 ازوری اکای اکمال اکای پامیر آشتون شاوه در نامی هر دو نوشته شد 4000 در 4000 در نامش 2 5 7 6 رقم 1 3 4 مرمه اکای پامیر یکون رقم بگیری اکای اکای پامیر خودش بکن اکای پامیر خودش بکن اکای پامیر یک بگیره من نه مقصد باید پس گفته بفکرم بلا رخوا یک بار است پنج من گرفتی رقم 5 که در بازی پرسای بازی دارن تاقه اکای ارتور جان در بازی پرسای بازی دارن اکای پامیر یک گرفته کی ما دا پول می پرتای 3 و 4 سه و چهار اکای عبدالله باش اکای پافتون هفتاد که عبدالله پول می پرتای برادر رو دلش میریم بچه هیچ خیلی پرودش میمونه من نفهمیم 600 پرتاف اکه ارتور جان مقصد کدام در بازی پرستای بازی داره همون پول داشته باشه هم رقماش بازی میکنه اکه جیلانی باید اکسان ورم ادره نمیدره وارد پس کرده بود اکای جمعه وارد آمده بود بازی ها بیشتر رقمش نیست علی الله بای و علیکم سلام چه نه باید حق داره اکه ایره نه اکه داده با جان پرابلم 50 خوشه 50 دوباره پس کرده بود وارد آمده بود اکای اکمال رقم 2 5 7 3 و 800 اکای منوچهر 6 1200 اکای پامیر 1 3700 اکای عبدالله 3 و 4 0 کدام او شوا او سینو پاس گفته بود ولی وارد آمده بود بزرگ بیشتر آمده بود کدام بدنه آش شو رقم 3 کرده کشه رقم 3 22 رقم 4 20 رقم 5 21
رقم 6 30 رقم 7 20 یک 11 10 رقم 6 و 30 اکای منوچهر شش اکای عبدالله پاسدار باشی پول پاسدار کرد اکا کی؟ عبدالله 3 و 4 3 و 4 اکا عبدالله مقصد 1200 پارتین اکا با خیلی شما در ویگ نوی آلتا دسته کن بازی میکنه 600 اکای اکمال 2 5 7 2900 اکای منوچهر 6 2700 اکای پامیر 1 3400 اکای عبدالله 3 و 4 نوله کدام میزنه ماشاءالله رقم 7 11 1 10 2 20 3 11 4 20 5 22 و در آخر 6 12 5 و 22 اکای اکمال شما اکای عبدالله پاسدار باشین دوم پارتن 600 که عبدالله مقصد 1800 خیلی شما در ویگ نه پارتین اگر پفتار باشیم آش و آش و چاکم که عبدالله پارتین نکم نه اومد نه که عبدالله جان پارتین نکم نانش رفته سا رفته اکای اکمال رقم 2 5 7 3800 اکای منوچهر 6 2400 اکای پامیر 1 3100 اکای عبدالله 3 و 4 نوله زدگی خوش شما رقم 5 زده
میرم رقم 6 کارترم میکشم 21 7 رنگ 6 21 1 10 2 22 3 20 4 21 5 21 رقم 2 باش شما تکمه باش. رقم 3 و 4 خالی مرم پس من برات آزی در واتساپ بنویسم شانسم دو را که سورا کلپم یه سرویس ها. 3 و 3 3 و 4 نشتم پس اکر گب نشکم رقم 1 3 4 مرم دایشمنده مرمه. اکر قربان 3 و 4 خوش آمده اکر قربانو ولی دین نرفته همه شبا دیده یه دین نرفته هم بازی کنه که همه شبا دیده کردم از آن یک میگه و علیکم سلام سلام علیکم اکر چشم سو خوش آمده شعرهای نرم رمت 300 روبل نرخی رقم پلیز 1800 بله بکن بلوتون پرک و یکی قربان خطی که رمضان کارتر رو میکشیم بعد. سرسن گفته سرسن رفت آخه که قربان خطی که رمضان بلوتون پرک. اکر مزار اکی آمد اکر خربان 600 بچتون پرک کن. فردم نه خوش آمده میشه که رمضان به یک پرک کراچی اکه اکمام 257 اکه منوچر 6 10100 اکه قربان 3400 اکه رمضان 1 300 داره سادگی اوشا نه کجا 300 خوندشه 300 اکه
رقم 3 12 4 20 5 20 6 20 7 11 1 20 2 11 اصلا که رمضان فقط 200 روبل ساعت 7 یا 7 نیم سر میتیم بگه خیلی ایوریم یادوای نمیشه که واره همه بیشتر رقم 1 4 5 6 واره شروع نه ساده همه شد Koyuşma ne sergi rakamdır onun sadece. 4 5 6 یک دمه دارم رقم 4 20 5 21 6 20 یک آشوتا 22 Evet, Amazon'un şu var. نه که رمضان 1800 تنگه آشد شود همه پفتره Əkər ətmal 4 tane çarşı hazır açsa, əkər manuşer şaş hazır açsa, əkər kurban sevço sesa, əkər Amazon yak hazır açsa. رقم 2 23 3 21 4 20 5 7 6 22 7 10 1 20 رقمی 5 Ətmal o şu var. 200 بازی میکنم بعدی میکنم پس بگم میدونم 200 بازی میکنم گم نیست که واتساپ دابه نیست پول تمه پرتا 3 و 1 پسته من همه 3 و 1 3 که گیره که هم بیراد اگه Bu da fark əkər. یک زیبی یک بگیر اکه هر طور در یک بگیر اکه رمضان جان اکه پس کرده اکه پس تنویسی کلمه پس تنویسی نمی نویسی میتونی گیری Əkər blok əkər xud unutma farkı. که عبدالله اکه هر تو پلورا پرتوی رقمی 3 را گرفت اکه اکه کی اولا بای من ششه گر هشمو پرسه گرم نیست با کانالوی کلام
اکه ارتور خطر ها. کابلو پارکن پورتنا. نه دسته داره؟ نه کار دسته ها کار دسته نه در خالص اکه کی پول میپرته؟ اکه ارتور خطر کابلو پلوتما پارکن. پولا رو همه پرته شهرهای نرا اکه کی سدگی ناکشه اکه اکمال ارتور دا. نه سه اکی ben اکه ارتور گریستگی اکه. ne olur ki yok اکه ارتور پرته دکم اکه ارتور یا خطا مانده گرد نیست اکه بلو یا رقم یک مرمه رقم سرانو که رقم یک اکه ارتور گوشه دکم انیر یا رقم یک اکه ارتور که ترتیزش بگی مقصد بسیاری بعد جداد نمیکنه خیلی شما چخم پرته من هم بینیم اکنم yok نامدون ولی سه ساعت پرت فکر کن میره خود چنده نه که ارتور جان آمد اگه 300 روبل اکه شرکت 300 روبل نرخی رقم پریز 1800 نه خرچه دادم شده یک دکر تکشه اصلا این رقم چی رقم؟ دی اکه اکمال دادم. یا پیشه دی اکه آمازون دادم. دی دادک سه کارتکش. اکه اکمال دو پنج هفت. 4700 اکه منوشیر 6500 که عبدالله 3 نولیم اکه قربان 4 نولیم اکه ارتور 1 نولیم. کدام زناش رقم 3 20 4 20 5 21 6 21 7 12 یک 20 دو 21 دو 6 دو 5 6 دو 5 6 نه ساده باره اکه عبدالله اکه قربان اکه ارتور مدره نه سادی بارم آرام. سفر. پس
سپس چیکار شش کارت سه شش سه دامه خیلی اکه ایرمت سه گفتم اکه ایرمد نهصدی بره سه یک چهار هفت کپینا چی؟ یک بره اکه ارتور پنج سه دامه بود آخر پنج که شده کنه دستیم ای شش میکشیم راست بود گفتی دو زد پس لدی خود نکردم پنج سه دامه داد اگه بود گفتم اکه ارتور یک بار رفته یک بره که برادرها وجه کرتره کارش دگیشه کرتره که پا پریت که کارش دگیشه که شاگرد کن تر خطای کده پس لدی گفت نفهمده که اینجا پس لدی پنج بوده tak همین چهار هفت مرمت چرا نری حرکت اما شکر من از چی کنم باید اکه ایرمت خطی اکه ارتور پلوتونا خواهد کنیم که تو پرتا که ارمن صد پرتا چهار هفت مرمت بس بدرو چکا که میره بیمیلم بودی؟ بودی؟ پرتا چرا نه پلوتونا پرتا برادرای جو اکه ارتور نهصد اکه نهصد پرتا اکه پامیل پافت سه چون که پمیره ای چند میکشی؟ رقم پنج میکشیم اکه نهصد پرتا فکر تو رقم یا فکرم از اون گفته اکه ایرمن صد پارت کنیم اکه ایرمن چرا که خربان که خربان نهصد پرتا ارمده که پول تا پرتا که که قربون قطعی اکه ایرمن نقصاده پارت کنیم چرا نه نهصدی پرتا برادرای جو
اون پرتو که می پرتو بود اکا ارمات ارمدکه پولتونا پرتو نکم رقم چنده؟ رقم 3 یه مینوتی گشت در میکنیم 3 را پس میکنم نه خمونه نه نه ویرو خوب باشه یا میدون کشل جمعوشم گوشه تمام ارمتقا داری باید کده یکم بخشیش 3 بگیم از 3 اکه رمضان نال میشه کم دب چکه دیسته 3 و 5 یکنی مزاری آک من نه اکه رمضان بودی 3 را ما چی رمضان اکه خوشه اکا اکمال 2 و 5 دوار درامت 4700 داریم اکا منوچه 6 دوار درامت 1500 اکا قربان 4 گرفتیم نولیم اکا رمضان 3 و 7 گرفتیم نولیم اکا ارتور 1 گرفتیم نولیم خدا میزنه آشا رقم 5 کرد هایی میکنه 5 21 6 21 17 1 33 2 20 3 20 4 21 رقم 1 و 33 اکه ارتور 4 نیم از آراش چند ارتورش چه قدم قدم اصلا رقم 3 و 4 خونه 3 و 4 مرمه 3 و 4 مرمه نه در کنش روش رقمی 3 و 4 مرمه 300 برادرها رقم بعد ای چی؟ گل نیست که اکمل جان سخوان که کم پرابلم نیست بس پرابلمه رقمی 3 و 4 مرمه خوشمنده مرمه 3 و 4 مرمه
یه حرکت برادرای جان، ده رقم دیگه. سه و چهار خوله مرمت چرا نه. سه و چهار مرمت میگم همشون در دستت مختلف نمیدونم. توازن اشتباه نمیگه دستت گفتم نه. یه بچه من نمیگه برابر. گذشت نبیدی نگذشت نه همش نگذاشتم. ستاپ کردم. نگذاره من دیگه دارم. آخه سه و چهار مرمت. سه و چهار مرمت. نه دیگه مختلف سیگام کلی. بیشتره. خربون نکم بودیگه سه و چهار مرمت خوشمنده یه حرکت برادرای جان حرکت بکنید و رقم خوده برادران. سه و چهار مرمت میکنه خوشمند. سه و چهار مرمت چرای نره یه حرکت برادرای جان سه و چهار می نویسیم. خوشمنده یه حرکت برادرای جان سه و چهار. ده رقم دیگه برادرای حرکت. سه و چهار یه حرکت. خوشمنده یه حرکت برادرای جان سه و چهار 300 روبل نرخ یه رقم 13800. سه و چهار مرمت چرا نه. نرخ یه رقم 300 روبل بگیری 6800. خوشمند مرمت. مرمت سه و چهار حرکت بکنه برادرای جان میگیریم رقم دلچی بازی را سر میکنیم. خوشمند باشه حرکت کنه سه و 14. سه و چهار مرمت چرا نه. ده رقم دیگه مرمت 6 نفره. سه و چهار مرمت. شعرهای نه ده رقم دیگه فیلم کشتیم. فیلم کشتیم. سه و چهار مرمت. یه حرکت برادرای جان باباش حرکت که شعری نه سه و چهار. ده رقم خوله مرمت. سه و چهار مرمت چرا نه. یه حرکت چرای نه ده رقم دیگه سه و 14 می نویسیم.
شعرهای نر یه حرکت 6 نفریم که خواب نمیکنیم شعرهای نر. 3 و 4 مرحمت. یه حرکت برادرای جان 2 رقم دیگه 2 رقم دیگه خالیه. خواهشمند مرحمت میکنم رقم 3 و 4 میگیریم. ده رقم دیگه خالی مرحمت. برادرای جان 7 نفریم حرکت میکنیم 3 و 4 میگیریم. ده رقم دیگه برادرای جان مرحمت میکنه شعرهای نه. اگه ارتور در اونجا یکم رقم بگیریم از به غذای رقم یکم رقم دیگه در پلنی تلی. 3 و 4 مرحمت میکنیم. ده رقم دیگه 3 و 4 مرحمت. 3 و 4 8 نفریم برادرای جان 2 رقم دیگه را می نویسین رقم ها را میگیریم. دلچی بازی را سر میکنیم 300 روبل نرخی رقم پریز بگیریش 1800 باباش حرکت که شیرینن دلچی رقم ها را بگیریم. 3 و 4 مرحمت. 3 و 4 مرحمت. ده رقم خالی. 10 نفریم شیرهای نر 10 نفر پروس خب کردگیم. اگر یه بنویسین شیرهای نر همی رقم ها بود میشود. 10 لایک رفت. خواهشمند مرحمت. 14 لایک کاکا گاب نیست که اکمال جان اینی جای باشه آخرش اخته. 3 و 14 یه حرکت شیرهای نر. یه حرکت برادرای جان مرحمت 3 و 4. مرحمت میکنیم شیرین از ده رقم خالی. خواهشمندان یه حرکت برادرای جان 3 و 4 مرحمت. 2 رقم دیگه 2 رقم دیگه مرحمت. 2 رقم دیگه خواهشمند رقم 3 و 4 میگیریم مرحمت.
بازی را زدشکن هم میکنیم برادرها، 3 و 4 هم میگیریم. کی؟ گازه گازه بچه چی بگم گاز میزنم آره آره شیرون هم سوزه کن. تکنون خوب. در رقم دیگه در برادر جان بازی را شیشته میزدش که گفتم کده مرتبه. ایمون نگاه کده. ام. علیکم سلام سلام علیکم اکای شیرماشا خوش آمده. 3 و 4 بگه اکای شعباز 3 و 4 میگه. پولتون اپار کنه که سوی رزا کبید کنه. سوی رزا کبید کنه. کی را؟ سوی رزا. سه ساعتی اکو اکای شیرماشا 300 روبل نرخه رقم پریز 1800 600 آمد. اکای اکمال رقم 2 5 7 3 و 800 اکای منوچر 6 1200 اکای ارتور 1 4200 اکای شعبو 3 و 4 نومی زدگی اوش شما. ببینم ده 11 3 11 4 20 5 10 6 12 7 11 1 10 رقم 4 با 20 اکای شعبو زوش شما اکا چی گفته؟ چی روزه؟ 20 که شعباز جان روش چه و رقم 4 با 20 یک که 800 اما خدا میگی اکای اکمال بازی میکنی یک کنی دیگه یک کنی دیگه همه پفتره کو کن نه باورینه ای باورینه نمیشه آخه طرف ترک با آخه شو شد درسته که دیر ها باید یه خود دیگه هم همون اکای اکمال جون دارم اکای اکمال رقم 2 5 7 2 900 اکای منوچر 6 900 اکای ارتور 1 3 و 900 اکای شعبو 3 و 4200 5 20 6 11 7 31 1 31 10 3 21 4 22
رقمی 1 7 31 برد. نهصدی برام نهصدی برد. اکه من چه اکه شابوز دارم ادرویم نهصدی که اکمل برم ادرون. اگه رقم نداره اکه نهصدی مارم آدم گفتگی میشون که این آز بام ادروم میتون شما که ورنسته 31 ده. تمام کانت که؟ سیل کپارتو کانت فایل ندارم که. کانت işte. Nasıl kutuna? Ne zaman kutuna ya? Kaç lok ya bende? Resim kaç kırkta? Hı? 7 11 درسون کشه بابا 1 22 رقم 1 باشه چوا Kartur oşça. سه و چهار پفتاره رقم 2 5 6 7 2 5 6 7 2 5 6 7 نمارم. چرا این رو برم 2 5 6 7 هم نرسیم خوشمنده یه حرکت برای این بزرگ کردم چون نکنی که بگی گفته که کنم. اشاشم پول دارم
Акай Акмал рақами 257 2000 акай Манучер 6 600 акай Артур 1 5400 акай Шабо 34 600 кадоме мезона ошава ده 20 3 33 4 22 5 20 16 7 3 کرال 1 20 3 کرال 7 акай Акмал ҷавон акай Акмал я богила бурем аша گاب نسکه خوش акай Акмал 257 акай Манучер 6 300 акай Артур 1 500 акай Шабо 34 00 задаги ошава 1 10 2 21 3 11 4 رنگ 3 5 21 6 22 7 20 رقم 6 آشا акай Манучер ошава دارو نصد اکی اکمال پارتا اکی کی درش عباس پول ин олишта 1 6 2 3 4 5 7 خولی ای тамом акай ки اکمالا ناکن تا درو чиз надорам ҳамшади خیلی ایش میپارتا ушо надорам ای اوش میپارتا چند سال ده میدورم ندارم ده میدورم مرتم بیشتر ҷон мекардам шакал چرا این 2 3 4 5 7 هم بنویسیم برادرایی جان یه حرکت میکنه چرا نه حرکت میکنه ҳоишмандон марамад рақами холиро мегирем
یه حرکت برادران جان مرمت 2 3 4 5 7 دوره اگه تنگه خورم شرای نری حرکت میکنه منسن 2 3 4 5 6 2 3 4 5 7 میگیره باید خونه حالا شده بو از زنگ زد بو بخش اوف پونی کنال ایسا صوبای زخی پیت پیچ شما دونه باید کدام کنال با بگم شرای نر 2 3 4 5 7 مرمه بکنه 2 3 4 5 7 دامه نرسیم بشه چه؟ 2 3 4 5 7 خودی رو بده در چه خلقه وقت خودم 5 اتاق کچشتم اومد یه زد یه نفرش یه رقمی 2 3 4 5 7 مرمه مرمت میکنه شروع نه باید خواهم باید نساییم خوشمند و مرمه بلو را حساب شد تو نداده ها اوکی بگو بزرد شروع نر مرمت 2 3 4 5 6 2 3 4 5 7 شروع نر چه یک پاسش گرد نیسته کم سرش صفر بله همه کم خود من ای
کنم؟ با نمیخوام بچه های فرمانده چی کار میکنم؟ همسر فرمانده چی کار میکنم؟ خدا کنم یا فی ترسم پرده رو بکنم به ایمت ها یک پاس فکر کرد تو چرا نری حرکت مرمه کارتون میدم کارتون میدم که کارتون واسه بونه یا چیز کنم کارتون میشه چرا نر مرمه خواهش من دارم از رقم های خورده رو میگیریم چرا نری حرکت 1 2 3 4 5 7 رحمت خواهش من دارم چرا نر مرمه 1 2 3 4 5 7 چی گفت رفته؟ چی دارم این خوب اوکی که با چیز کنم نزم یک 5 هفتم برم چرا نر مرمه 1 2 3 4 5 7 محمد میکنم شعر اینا یک دو سه چهار پنج هفت گفتم خراب کردم خونه خراب سه روزه اصلا چند سوز میگوشت میلیون میزنی 600 تومن ای سر تو پرده دیگه کن میکن سر نگه با وقتی بسیاری با اون خراب میشه رقم یک دو سه چهار پنج هفت گفتم خراب کنم میتونم چی کن میکنی با اون میلیون میزنی صد از اون میگوشت من دست میشه خراب میکنم خودم خراب خودم میکنم نتونسته سیدی بچه سه زمین یک ده سه چهار پنج هفت تا چهار رو بلده شد تا چهار رو بلده شد حتی که بلیجی که بلند اومد سر فرزم رفت چی؟ باید بوم چه نگرفتیم فرشته من گفتم هجی خواهم برجی پوشه
هزار شد کفم شد هزار شف است. شف بیار بخ چپرسم کفم هزار است. نه اونجا راضی کنه سه نام روزه خب بکنیم بوزیم. نه خورا کسر در بلا 1 2 3 4 5 7 مرمه چی میگه؟ کی میگه؟ 1 2 3 4 5 7 حرکت میکنه شروع نرم نویسین رقم ها را درچه میگیریم وزیر سر میکنیم وزیر نرو رفتم اکر تو را پرتفتی؟ چند سال دارم؟ یه حرکت چروی نر 1 2 3 4 5 7 شروع نر مرمه یه حرکت برابر 6 رقم دیگه رقم شش که 6 که؟ بکنم چه کمان چه؟ تو سر فرزن رفت 1 2 3 4 5 7 یه حرکت چروی نر خوشمنده مرمه شش کنیم 6 گرفتگی شش گرفتگی نکن اکا ابراهیم 6 گرفتگی نکم 1 2 3 4 5 7 چرا گرفت 4 پول پرداخت کرد دو کمی ها؟ دارو؟ دارو خاله؟ بالای بخت رزا بتا و علیکم سلام سلام علیکم تقا خوش آمده 2 3 باشد 2 3 1 5 7 مرمه بگی دیگه. بگی دیگه که پر نیست 1 5 7 مرمه شرای نری حرکت 1 5 7 Mustafa İbrahim. Действительно, Ruslan. Aka Ibrahim pul taparto 4 7 شده 600 روبل پارتو رقم 1 5 ده رقم دیگه 1 5 کار نیست اکر بگیم شرای نری 1 5 مرمه یک 5 مرمه چرای نر بنویسیم ده رقم دیگه کسی جون اومده 1 2 1
ده رقم دیگه 1-5 مرمت چرای نر. چرای نر 1-5 1-5 که ابراهیم پولتون پارسان گرفتم. که ابراهیم پولتون پرسم گرفتم 1-5 مرمت. یک پنجم علامت چرای نر. ده رقم دیگه 1-5 خوله. یک 5 مرمت. 1-5 مرمت چرای نر منسیم دو دکشه برای ما دو دقیقه بخواه چون نمیدونم خوش نمیگفتم خواه از هایت دهی هزار چند دقیقه بونوس کامل ما میکفر 1-5 مرمت ده رقم دیگه چرای نر. ده رقم دیگه مرمت چر بچه ها منسه رقم را میگیریم. یک 5 مرمت. ابراهیم پولتون پارسان. دیگر من دو که از اون روز به 1-5 دیگه چورا پس میشه چرای نر ده رقم دیگه مرمت. یک پنجم علامت چرای نر. ده رقم که دیگه چرای نر. شش نفرم 1-5 مرمت. یک 5 مرمت. مرمت میکنم چرای نر 1-5 خوله. تمام سرفرزن 1-5 مرمت چرای نر. یا حرکت میکنم چرای نر رقم 1-5 خوله. 300 روبل نرخ یه رقم پریز 1800 شد بچه حرکت کرد.
یک پنج اکه اکمال اون آپارت نمیتونم. اکه اکمال جان پول تون آپارتن اکه کی اومد پولش نه. که ابراهیم. نه اومده اومد 4 هفته مایدمش می نیستن شروع نه 4 هفته مرا. ادرسی بره با ببر 4 هفته مرا شروع نه اینو تنگش نه یعنی ده رقم دیگه 4 هفته مرا. نه شروع نه مرا 4 هفته می نیسته ای بای میخواد این اکسپتاکل من باندی تو ساعته هفت خلیه هفت خلیه اکاونی ها اصلا اشتاد اینه چه اسمشه اکه اکمال جان در اکه ابراهیم خودش بگیریم اکه دلچی بریم مقصد نه پاکستان اکه ابراهیم مقصد چک تونه مثلا ووریم یا پارته با خوب تر میشه مثلا نمیدونه که شما در اینجا هستین نیستین و رقماتون رو پس میکنه و دامو میگیرن و چی پارته چی نه سلام علیکم تقام ترسم آمد اگر که رقم 4 هفته رقم چند کشه رقم 670 تقام هم دورو حیوت نبراری محصه حیوت نبراری 6 کارت کشه چرا شده همه خودش بگه اومد اگه از 4 هفته ابراهیم اختیار کرد اکه منوچر 6800 اکه سیدان 2600 اکه اکمال 1 5 800 اکه ابراهیم 4 هفته نوله شدام میزنه برای جان آشک جان شود رقم 7 بده 7 22 1 20 2 20 3 20 4 20 5 20 6 11 7 8 شد اکه ابراهیم اوش جوان
اکای منوچه رقم 6500 اکای سایجون 239 اکای اکمال 1500 اکای ابراهیم 47,200 داداگی اوشاوان 1 11 2 10 3 20 4 21 15 6 20 7 21 رقم 4 اوله دوازه نمیدونم رقم 4 فرق نداره اوله نه ساده مرمه اکای منو چر دم جاست یکم نه سالی برام آرام شرای نه سادی برم خوشمان هسته نه سالی دم آرام بودای بازش پریش بتا نه سادی نسه شرای ناری گیمونو جداد میکنم بعد های دو سه خوله بعد همین برای دو سه خوله خوشمان هسته هر شو دامن آشو چواکه ابراهیم کسی جان دو گفته کن های بیا که نه گفتم آشو چواکه کسی جان دو درمان دلش میرم 1 3 5 6 که سایجون 770 اکای منوچه اکای اکمال هم دو همین 4 کرد کشه 1 3 5 6 مرمه نه کجا نبریدی اگر بری الو میکنم که ابراهیم خوشمانسته درسش میکشم خوشمانسته شوگه که سایجون 770 آه. اکای سایجون دو را گرفت فینال اکای ابراهیم 47,000 اومده گه 1200 دارم چهار 22 7 21 2 11 گاب نیستن که آشو چوا اما یا دست بزدم برو آمدم 3400 رقم یکی اکمال چنده 5 6 نه 1 5 6 اکای منوچه دابگی که من چون خواهد نیست زدم ایفی
همجده مگشم اکا اکما پسته صدوری اکا اخه همی 2 3 4 7 10 نفره مرمت چرای نه اکما پسته اکما پسته نه اخه یکی سجا که اکمال یک 5 داره کن 200 دلار اکا 400 دیگه می پرت کنیم چرای نه 2 3 4 7 مرمت چرای نه مرمت خوشمندا روز چهارشنبه اینی 2 7 4 دو چور ها 200 دلار اخم یکش پسته اخم یک 3 5 چهارسیمه بازی 300 روبل اکه ایلهام جان 300 روبل نرخی رقم پریز 1800 خوش ما باشی مرمت اکه ایلهام 3 1 5 شرای نر 3 1 4 چند سم دارم 3600 3600 3600 آبش پول داره اکه ایلهام اکه ایلهام اگه اکه ابراهیم اکا اکما پول می پرت کنیم اکا رقم 1 3 5 مرمت 1800 آبش پولش کد آبش 200 رو میگشت 1 3 5 مرمت 300 روبل چند سومه ساسمه تا بود کورس خیلی بود سال بیجاله اومده اکا اکما 40 وکه سه 1 5 دمه نویسیم 7 نفریم شیرای نه دوشنبه سیتی آکا واتساپ دا بنویس اکا تمام روزی استارتی جنبست شوی فینال بازی نویس اکه ابراهیم پاتن دادا اگر بکه میگیریم پول اکه
متروس نداره مدن نمیدونم واتساپ دادم این نمره واتساپ هکه به نایس پولت میگذاره استارت فینال 1 3 5 مرمه آخه سوپسوش با سار زدیستی بچهش با بکنیش کنشتی زمان خون رفتنش با کشته اینی شعرهای در 3 1 5 مرمه رقم 3 1 5 مرمت خویشمندو 3 رقم دیگه برادرای جون سه 1 5 مرمت خویشمنده ترنکای تاجیکی منویسیم و علیکم سلام علیکم اکه ابو بکر خوش اومده اکه هزار آمد کلام برای لایک 3 1 5 مرمت 1 3 5 خوشمنده می نویسیم شعرهای نر 3 1 5 می نویسیم شعرهای نر یه حرکت 3 1 5 مرمت خوشمنده شعرهای نر 3 رقم دیگه مرمت شعرهای نر یه حرکت 3 1 5 3 1 5 هم می نویسیم شعرهای نر یه حرکت سه 1 5 مرمت میکنه خویشمندو یه حرکت بچه چه می نویسیم شو که کتا کشه کشته Yarısını çok var. Kimin?
شعرهای نر برود 3-1-5. یک سه پنج خولر مارم چه آورم کنم خرچی چه آورم هسپیتال 3-1-5 برابر. برادرای جان بنویسه رقم بگیره. در حال برم گیرم کوی کنم سه روزه خدا این ماشین انشالله همش بشه اول صبر. رقم 3-1-5 مرمد برادرای جان می نویسیم همین ضرر باشه شکر حالا میتونم کدیسه 3-1-5 حرکت بکنه شعرهای نه 3-1-5 یه حرکت برادرای جان حرکت بکنه می نویسیم 3-5. اوکی ابراهیم جان مقصد همین بازی را کردنی باشین همین یه بار بازی کردین دلچی بازی میکنیم مثلا یه بار زدیم پس کنین مقصد اکنجان خیلی یه بار میزنید پس مگه میره دلچی اینجا مردم قریب 6,000 باید بود اگر از ترینو شما گریزه هم خش بکنیم هم خش بکنیم یک ته کارتا را 4 تقسیم کن خیلی پلاتون اپارت شعرهای نرو پنج تقسیم کنیم کس خواهم کرد پلاتون اپارت شعرهای نرو که ابراهیم پول تا پارتا که اخمه پول تا پارتا
که اخمه یک 300 رو این هم پارت دیگه بله پاشتم اومده گه که خیلی bu rakamı çözmüş mü şöyle? خیلی چند کارت هم کشیده Tamam. Çorba var mı? Bir çorba. خیلی 5 برم 5 İki zaman. کی؟ آن اون شد هم بکشت Akay Manuçe rakamı 6200 Akay Akmal د 4900 Akay İbrahim 530 Akay Ahmed 1300 زدگی و شما 5 11 6 23 17 11 2 22 3 10 4 20 رقم 6 با 23 Akay Manuçe roş رقم 6 Akay İbrahim pul ve parfüm Akay 63 ya 500 شده مثلا بی تموم شعرهای نرمرمه که ابراهیم پفتوری Akay İbrahim paftörü Akay pul ve parfüm شعرهای نرسه و 5 هم نرسیم یه حرکت برادرای جون مرمه 35 مرا 5 که اخمه پول پرتا که اخمه 3 300 کارت Akay 3 را لایک 5 نه onu yapalım. کی yapar کی تاکر الو Akay 5 مرا اوکی گوگل let's go اکرم واتساپ را خودت چه زده واتساپ را همون 5 سره gireyim. 5 سرم بگیر تمام کجا گرفتیم نال شده با حساب پول پردا جلان باشه با میگیریم رقم 5 دوخه بازی شوه آخه یکی خود تیگر زویر 300 روبل پرتا که اخمه رقم 5 هم بنویسیم دو 600 اومده شعرهای نری یه حرکت میکنیم برادارو 5 ده اوکی بای
چقدره؟ 5 بردن 5 زدن نتیمه چانسی بود پول تا پرتا که کی؟ 5 میگه زدن نداره زدن نتیمه مقصد فهم فروش نما او 5 نویسیزه براتم شعرهای ناریه رقم 5 یا رقم 5 یا رقم 5 بنامه اوکی بریم پول تا پارت رو رقم 5 بگیریم بکن رقم 5 که روی دامی نسی پول تا پرتا که همه سده گرد سکم همه سد بشه که دوباره اگرنه میره رقم 5 پول شامل پرتای کلتر همه کشیم که ایبرو اینجا پرتا که اومده که ایبرو این شخشو بگیر که رقم 5 اوکی بریم رقم 5 اگه مدام باشه نایسته تو چه که ایبرو این مدانه یا پرتیا بریم یکی ما ولی بازی نکردم بیایید فینال لگا با رقم 5 هم اینه شعرهای نه مدامه یکم بود بازی بکنم خب نروی چی میشی یا رقم 5 همه کانال اولی هم به
Aka İbrahim ya bu part of the aka 5 aka boydu aka 5 xoli aka bedro bu aysar bu aka uzira davom bitim. Pul part aka u parfait xud boydu aka. یا رقم 5 مرا چرای نر Rakam 5 marama. این اصلا بینه که داده ساده میشه تاها Saman başı gelmem ki. Gab ne seka salamat tram boş aka. تا گرفته 4 خواه رفته Rakam 5 marama. یا رقم 5 در چرای نر مرا Rakam 5 marama. Hey. یا رقم 5 مرا چرای نر یا رقم 5 چرای نر اما کنال آورده بود چی را میسه چه مردم مرد چونی مردم همه دراماتی رقم گیرن گب خمر و مکال بوزین و کردن میگیم بود زنده باشه گب مثل کردیم گب پسات فوز فینال در بیا که ایبرویم Punto apart aka şaboz. 5 بگیم اما بچه خمردم دیدن که کی برید کی بوده بیا کرد مقصد خود را از بول مکنی 300 marama. 300 اومده؟ رقم چند زده؟ رقم 6 زده هفت کرده کشه نکمی اصلا رقم داد 200 میشه 200 خودم یک از پاس کنم خدا چشمش نرسه دارشم خبرم Aka manuçe rakam işay 2 hafta dole maka akmal 2 4 haft. Nole maka akmed yak se nole maka şaboz 5 nole. Zadagi o şam. رقم 7 10 رقم 1 21 2 20 3 12 4 11 5 11 6 21 رقم 1 5 1 6 ورشدگه رقم 1 کرتکشه Sadi varam marama. نه سادی ورکه اکبر مدرون Hoşmando sadi varam marama. Sadi varam marama. نه سادی وره شروع نه یه حرکت نه سادی وره اگر روز آخر میشه
ها؟ یک شش دامه کشمش کنه خوش کن سیتی نمیتونم بردگم رقم یک 20 رقم 6 21 آشو چوا رقم 6 چوا چوا دسته؟ دسته پرت حساب شد اکه ارتور نفرد رقم 6 آزمه بیا اکه اکمن رقمش چند بود؟ ده 4 7 ده 4 7 1400 میشنی؟ چی؟ نه 1400 600 شعرهای نرمه رمدی 1 3 5 خوشمندای حرکت شعرهای چی برای چی اکه اکمل جون برای رقم 6 گرفت یک سه پنج مرمه خوشمندا می نویسه رقم را میگیریم من عمل بکن خوشمندا رقم خودی رو میگیریم رقم 1 3 5 مرمه کنیم با پس اقتصاد پاکستان شعرهای در 1 3 5 هم می نویسه یک سه پنج خله مرمه یک سه پنج مرمه چرای نه یک سه پنج خله مرمه
مرا یا فرگرده که درو مقصد بگم باید در یوتیوب نویسیم بگو در واتساپ چی می نویسیم بگو واتساپ بگو رقم 35 مرا 35 خویشمندم مرا دو رقم خود داریم رقم 35 رقم 35 مرا اکه المجون 5 اختماع کنتون اپارت نکم یا رقم 3 حاجه که گرفت اکه المجون سیصد روبل اکه المجون 300 روبله که ایرما نه اکه جون گیفت اگه که برین مقصد سوز نمسامون اکه برای می افیر شناختی باید 300 روبل اکه المجون پارت کنتون رقم 3 خولیه یا رقم 3 ده مرا چون بس کنم یا رقم 3 مرا چرا نه که ایرمت پولتون اپارته شما کشتنی تا کتا یا رقم 3 مرا چرا اینا سرگیتا خیال کرد ترکه دمشی استاد با استاد بینم شوگه تنظیم کشد چی کشتن دو برکش نحسب کتاب
Tamam Aka İbrahim 300 دیگه پارت نکم. Aka İbrahim دمیجه رقم 5 را پول پارت آکم. یا رقم 3 برامه. Aka İbrahim دمیجه پول تو ما پارت نکم. سرم پارت اومدن هسته. علمت چنده؟ پس کمی کدومش پول آنه بچه 5 کی نبود؟ چه؟ İbrahim. یکه گرفتی؟ شهرهای نر 5 همه نسیم برادرهایی که رقم می نسیم پول تانن همه پرتو میزنه میریم برادرها اصلا اول بنویسیم که اکت پریکال داره پرتو نویس چابا چکت تکو نامش کن یه رقم 5 برادر خوش من هسته یه رقم 5 را مرامه. یه رقم 5 مرامه چرا اینا نه پرتو خیلی هست بشه نه بطرم یه رقم 5 هیت بچه شناختی الان تو ویزا کسی آمده رقم 5 مرامه. یه رقم 5 مرامه
گیرش اکای سرجان گفتم لب نیست اکای سرجان سخن ککم زنده باشی تو نفر کردم پول تا پر تاکم خیلی چند بکشتین کارتانه ششته بکنم ها خیلی مچور آمد ها کی؟ اکه اکمال 2 4 7 700 داریم البته، اکه من البته. 46 یک تا داتا تلفن دا اکه اکمال 2 4 چی با؟ 7 700 داریم اکه من 46 4 200 داریم اکه ابراهیم 1 0 داریم اکه سیدون 5 0 داریم زدگی آشالا 7 31 بوده کن 1 20 بوده 2 20 بوده 3 22 بوده 4 11 بوده 5 20 بوده 6 10 بوده رقم 7 اکمال آش چه اکه ابراهیم خطه اکه سیدون 70 باشیم شرای نر پفتار باشه نویسین که سرجان قطعه که ابراهیم کی زد خدا در که اکمال چهار بگی این بچه که جا رفت که ابراهیم چهار گرفتگی نکنم رقم 105 خوریم رقم 105 گازه میسی 105 مرا 5 گیره که بینده 300 فرق که بینده
رقم یک سه. احترام با تلفن 600 باز مایدون کی؟ 600 باز که قربون سکته رقم یک مرم اکا ابراهیم رقم یک بگیریم تکا 4 زنی تا که رقم یک خولی 5 گرفتیم تکا نه برانه سکه قربان جون برانه سکه پرسه بوزه رقم یک تال که یک خوده 4 زنی تا که 4 تا نگرفتیم که 4 بولی دارم یک هم بکشه رفت یک قربان پرت اکا قربان جون پولتون اپرت اکا اکه قربان جون پلتون پرت اکه آنخواهی پول میپرت این چقدر میپرتم میشه به گرده پگرده و کرات که ده میشه که که این روز شنبه نیست پنجشنبه چه روز شنبه رو میگید با پنجشنبه میمونه چه تکجه بود که اومده پول 600 کار اکای اکمال رقم 247,600 اکای کی منوچهر 6 3900 اکای ابراهیم 150 اکای قربان 300 دلار رقم چهسته؟ هفت رقم یک آمده که قربان رقم 700 یکه 11 ده 10 3 11 4 10 5 11 6 20 7 آشه شود 22 که اکمالش جوان ها پفتوره اکای ابراهیم پاکتوری اکای 600 با پاکتوری
Kaj Ibrahim bu nice paftor yaka. بچه ها باز کرده اگر دیگه تمام شد قبول های رقمش چنده؟ 1-5 مرا بچه روی نه خب آره مگزین اینه باز سلسی خواب شد شروع نر مرا بعد 1-5 که قربون میگم 300 پرپاکا. یه رقم 1 یه رقم 1 مرا بچه روی نه یه رقم یکم آرام. ما که ممشود نیستیم. و پیش تا ضعیفی نیستن یه رقم یک. چند کرد تکشه رقم 1 مرامت میکنیم یه رقم یک هوشمندو. 1 گیرش 1 اخمی رقمنده. اکه قربون قطعه اکه اخمت کلتون اکبر کنید. اکه قربون پر کنید. چند پرتاک اخم با 300. 300 پرتاک اخم اختان 300 پرتاک رقم چند ساعت؟ 7 زده ها؟ کو؟ اینه اکه میکنید. بله همشامون از روش یا چند پرید یکن نو هزار آمده تا هزار امور زمان رفت حال نامده که اخمه
چکاتونا واتساپ دا پارتش روی نه پلاتونا پارتیم پولش دا باید میبیه نه مادرم که قربان که قربان پارت وقت که اخمه دوام که احمد اومد اگه پولش چون پاسو 300 که خربون آبی باید دا باید میبیه که قربان پارت هستی سرک همه که خربون رقم چنده؟ اکه اکما رقم دو چور ها 2500 اکه منوچه 600 اکه قربان 3 نولم اکه احمد 1 نولم دادگی او شوا واضح کردم من 600 پارتاتون با این 300 گروه کردم آب شازی نول یکم یک 12 2 21 3 20 4 21 5 10 6 21 7 20 رقم 2 4 6 نه سالی وارم سه و 5 برای کلابی بهتر یافته؟ بالا؟ 1800 پارت اکه قربان نه سالی وارم آرام خوشمندو باید تا دوای زن ببرم یک نینتا دانی کرو کتا دانی تیک چایدی آیدی خطی همیشه کنی پراتا خوی آیفون فرق ندارم اندروید آیفون میشه خب نه تو اینستاگرام درو بله با تلفن در اومدن تو رو کارکم تازم نمیرم رنگ اینستاگرام پرام داد باید میکن اکه قربان جون 600 دیگه پارت یا نکن اکه قربان بازی 300 اکه 300 روبل نرخی کارتاشه پریز 1800 این بازی 300 اکه قربان همین که بینی اینستاگرام هم میرم بدره بخود بکنم چخیلی اینستاگرام دور کل پرون میزن بله بای تلفن میدره باید از ما در تلفون امزانیم با در تلفون دیگه نمیشه میشه نه بخشه دو تلفون بوده میشه میشه آتای کمی داده هم تمام میکنم بخشه در پیش من بازی کنم این تلفون سومالی بزنیم تمسا اون نمیداره سواله نه نمیشه تانتن نه تنکه چون میکنه خیلی باید بطره گشت سر
چند سوم دیگه 600 دیگه. یک هفت 900 و رمه یک اخمه پول پرتاک اخمه سالی مرمه یا رقم هفت اکه اخمه 900 پرتاک که خیلی گفتم متری با بیتش میکنی با شو باز میسنشه شو سخوی که نه تمام میزنم چی یا رقمی هفت برادر جون مرمه چرا نه که اخمه پرتاکم پولتا که مجموع پارکن کنم برادرها بعد ای رقم 6 خالیه اکه اخمه ششتن خطانی گو کده که نپرتاکم همسا پس که یک شب بریم یک شب پس که شوگی اکه اکمال دو چور دو دروما دو پانصد اکه منوچر شش دو دروما سه و ششصد اکه قربان سه و پنج گرفتی نال نالیم زدگی اشتباه رقم ده زدگی آش 20 3 11 4 12 5 20 6 11 یک نیم و رمه یک نیمازوری مرمه اکه اکمال خویشمند هستی یک نیمازوری مرمه خویشمند ها مرمه یک نیمازوری یک نیمازوری مرمه
شعر بچه های حرکت. یک نیمه‌داری مرمت چرا نه؟ خواهشمنده برآمد 1 3 4 6 7 ورشید اکا یکنی مزاری ورجلانی است دوستان تشنه کنم آخه یک نیمه‌داری مرمت اشکال سمت مناسه یک حکومتی اکا قربان اگر جلن باشه اکنی مزاری تقسیم کنه نه باشه میکشمش مقصد از اگر تقسیم کنه اکی قربان 200 رو 300 رو بل میسوزه هیچ جواب نکردم از آن 2 5 20 3000 رقم داشت اکا یک ماموش چوا هفتاری اکا کی قربان اکا احمد آشش رقمشو رقم 6 بسته چه شش بس این پوشه دکم پس کشه 35 بس پالی پس کشه 1 3 5 6 مرمه خواهشمنده مرمت چی میگم؟ بیا در گوشت برداشت کجا شد؟ شهر نری حرکت برادرای جان دارتم خوبم 5 6 کن قبل سرکم دارم پول نه یک جا داره کم ناله
300 مرمت چرا اینا رقم یک سه خالیه مرمت میکنیم خویشمندو چرا این هر مرمت می نویسین رقم ها را میگیرین اکرم از اون پول ندارم نگم اکرم یک سر مرمت سه و یک مرمت سه یک مرمت چرا این هر دو رقم دیگه سه یک مرمت کرم از اون پول تانا پرستان میگم یک سر که پامیت نگیم کرم از اون خطی که پامیت پول تانا پرستان اکای سوراب کتی اکای رمضان فرق تین اکای پولوتونه بقتی که نمید اکای رمضان که پامیت پارک نکن فرق تین اکای سوراب میگه
دست رو جان پازو بیا کنم یه منو دکم خبر ادرس بر بدیم کنم آمادگی 600 سر لای کسر متیل بگه بعد ایفتار صفحه 7 نیم 7 بخیر چند زده بود دو اکه اکمال رقم 247 4600 اکه رمضان 560 اکه پنل 130 3 20 4 20 5 21 6 20 7 20 22 2 22 رقم 1 دوباره نفسالی برای خوشمان هسته که اکمال اگون رقم مدرو اکم نفسالی مرم بارم ادرو شرای نرمه کش برام اگه سسکن نشوه بیا کم هیچی نشده کم دو سه کاملا بکن دارم دو سه برکن یک وره کیزه دو وره رکه کیزه که با اکه رقم 2
اکه اکما چند پرتا؟ نامش رفتم اکه اکمال دید بردرامد 4-6 اکه رمضان 5 گرفتی 9 دست همه یکی بردرامد 9 پولی من تمام شد چی؟ نولی اکه اخمه یک سده ده 11 5 11 یک آش چوه 1400 اشتران 2400 خویشمان هستن مرمه 2-4 بگی اکه رمضان پسنده 5-6 خویشمان هستن 5-6 مرمه 5-6 مرمه پنج شش مرمه 49 شعرهای نر مرمه 5-6 اسم برته برفتم 5-6 خویشمان مرمه خویشمندو رقم 5-6 مرمه
5 6 منم. اکه من روزی کشم مقصد ویگریش 1200 کدام زدی آش. 5 6 منم. نه بچه بگه که جلال işnesi akay soru bakay kiraz جلال işnesi. Akay akmala. خیلی پس اگه نبرد آبه تمام کورس ها شد. یک سپاس. اکای soru جان چند سو دارم؟ Ducho. ¿Qué para mí? Ducho, sa. دو 400 داره اکای بلایس پول تمام پارتم. قبل سرکه اکمال جان هم از پس باشه شرای نریا که مو هم پس میکنی خودمونم. دیگه ای فیلم شود وسط اکا جان بعد افطار. اکی روز آخران روز پگایده انشاءالله ایدای میامد کتی هم اتمندم براک شود. قبل سر بعد افطار 4600 دارم واتساپ دانای سکه پول تمام پارتم. مقصد همتون در پناه خدا اکا جانم. زنده و سربلند باشه. Ok, ¿quién pues claro, como سلامت و شکر. همش پس گفته. نمیدونم که آرترام پول رو چه دارم؟ نیستم. پولشو نپرد. اما کی جون سر ادام سالمش.
والله باید کجا که بگه انشاءالله کانال 200 روبلا ده گرد نیسته کن خواه خیستی چی من میگم نیم ساعت خوراک کنم باشه نه خونم ده سده خوابم bir saate çıkalım. Okej, no to åker från no. İş yapar hafta. پنج شش هفت وقتی پالونو یک ده سه چهار مرمه نکدم آبشی بچه Müjde bu suratı. Ya da mesela. بچه گرد سکه Çok. آبشی ششته 502 مونه گرده ارتو تامه Ну, через все ще що Yani namıklı Tabii. Хай шефа, ви ж как накшимш? Типа, знаете, езера да надо дишки. Не зарано.
برادرها باقی در پناه الله باشه. انشالله با بگه فیلمش همتون هستید کمی پرتام.